سلام خدمت بینندگان عزیز. بینندگان عزیز، ماشین هم خراب و بی فعلا زمین جای درستش کنیم دوشه دفعه واسا زیاده ما هم دوش رو دیگه فعلا نرفتیم روستا به خاطر چون روز دادگاه داشتیم واسه چند روز کارمون انجام بدیم و چی ما تا دوریم سب پرنده لون اکثرا الان دیگه یه چیز زنگ زنگ آقا مو چون چه کبرا فکر کنم ایتو چی کن یا وکالتی و اسقری سره چه خوش کار انجام بده اسقر نیتری بیایه اسقر معتادی روستا لای چی داشت و روش مشهری وکالتی چیزایی چند خوش کارش انجام بده. حالا ما هم زنگ زنگ به چی که آقا بین تا زوی توافق کنیم فکر کنم هدف کبرا چیه چی باز بسونه فکر کنم یعنی یه چی پیلی بسونه و یا اون اس اموالی جلوی نظرش نه اما نه 1000 تومن پیلی بابا چی گیم نه با بریم دادگاه دست زیاد اصرار چی گیم تو نی لا اخیر چی اصرار چی که احتمال درست و با می رضایت پذیریش کنین و کارش انجام میبره نه ریم دادگاه. حالا ما ریم رو فعلا گیم بین صد کارگاه یا کار ما انجام بی دو ساده ما دادگاه داریم یا کار ما انجام بی چه بهتر اگر نه بمیریم دادگاه چون چه ما 1000 تومن باز نیدم یعنی هیچی هم به اسم کبران نیزنم چون بخوام را به چی لواش دا زیاد اصراری چی کنم الان مشکل نار بیاین رو تمام مبلغی جلوتر بیانده اون مبلغی چند ما را بعضی بیننده یا آقا نباید به سیاسی و اسقر دام به خاطری بچه لایه مدتی تش بیدن ضبط شونه چه بگم اذیت شوچه او به خاطر گم بچران رویشون ضعیف نه بود برای چون یه دفعه مورو گم اذیتی بون لا بعضی هم نزدی دانش آقا نباید کارو بچردی یا هیچی نباید بدهشه شما خودی نیو باید چی بریم شو دیگه اینو هم ترس چی نداشتم. حالا فعلا با روزا و مینا و شیدا خانم با بریم تا هاشم من دیگه ماشین هم خرابی زنج هاشم زیم بیا هاشم اومد چی دیگه کار من ماشین دارم ماشین دوستا بزن. حالا فعلا ما بریم تا وکیل هم در کلی ما ستا وکیل دوریم سه پرونده یعنی پرونده زیاد دارم خود دنیا لا بعضی ها بیننده نه نظری دارم چقدر ستا کار اختیه بسی بی کاری نکلن سپورم دست وکیل او خش قومل خون چی کار من انجام میدن همین کارگاه یا والیبال اون دارن کار من انجام میدن غریبه نیستن چه بگم لا بعضی هاش کارگر رو دستشون چی اول شیلاد مویچ رین سرپرست کارگاه خش قومونه دیگه کار من انجام میده دیگه چه زای دیگه کارمون انجام میده اکثرا تلفنی یا هاشم خیلی کارمون اکثرا جردن هاشم دیگه شغل دار کارمون انجام میده. دلم ببینیم قسمت چه بود. من خیلی زنید به کبرانی خواهی کبرا بیت از ما وکیل داشت استراتژی کنم اگر نه اون وکیل شاید بدبینه و بگاهتونه وکیل زنده باش صحبت چی بی؟ شو چی کن؟ وکیل با کبرا صحبت چرا؟ چی با کبرا صحبت چون تا بیان درستش حالا خوبی که زیاد اصرار چی بی؟ نه اینو حالا ما خیلی تا وقت دادگاهتمون رو بیم اشکام بون سری بیاین که اینو بیتون چه هفته بینیم و باید سری من دادگاه کارمون انجام بدیم توافق نشید ما خیلی اصلا کار رضایت این میچی کار رضایت خمو میمی آمین هم دیگه قسمت قبلی هم بردیم شو داخلین و اقرارنامه و چی چیزه هم رضایت چی واقعی بیه چی دیگه نبیچه کارشون انجام دام بعد داغشی هم در جریانه دازنی هم با شما مانچه رونه یش با کبرا هم مانچه دیگه هم نمیشه سلام خطش دیگه نمیشینم نمیشینم بخواب بیایی لاده ساده وقت تا یه چروی چی حتی
یا هم تا پیزه پاچه داری باش بریم. پنج پیزه پاچه داری. رضا همون میتونه بیا. من کاری کنید کاجه نیادوش شما منزل بیام. شده جا خوبی بریم. بیاشم که بیاش. بابا اصلا باید یه خیابون لباس بسازی. من نمی‌دونم. باشه بریم. میخوام بسازم. شده بیزنم بیاریم تا بمزید کنم. وش. مثلا در کل فکر کنم مثلا لچی میمیره خب یه چیز نیزی کامل یه استاری چی بودید هم مردم اون کبرا بگید زمانی اصلا هر چیزی بود چی میشه داشتیم حالا من چی به حرفش اینه چه انوار خب من دیگه اصلا رومده چیدیمش نه انوار چیدیمش باید الان رومده دارگاه سری کار من انجام بید اما خب واقعا به چید خیلی استاری شده گم همه میگو بتا بیا با کورا صحبت شما تا این ازش رو چی میگم نچه شده دایو هم بهتر واقعا در چرشه بشه این بلده اینون اذیت کنه نبی اجازه زامت کنه سیمون در دیری بیو زیلو نگری نبور خیلی بهتر دادم بخیر یاد من چیکو مبرم دارگاهش کنیم بهتره همین چون شهید بیاورد بهتره دیگه ما رضایت کنیم که دارگاه میشه رضایت کنیم زیاد چیز میدن درست رضایت کنه خود شما اقانامه گیره نوشتیم خب بس اینه چه اینو زنگ زیرن چه من چیزی زیاد سایجی این اعلام بیام نظریش سنه ای زنگ جواشن زیر بکنیشن زنگ که خون دیگه آقا ما هر چی کنیم یه رضایت پذیرش کنیم تمومش کنیم بله خب میگم در مورد ما بس تلاوتون زاکار رد اینو منظورش الهیه فکر کنم باید چی برسونه یعنی بخوام به مصدر یعنی پیله برسونه من فکر چی میگم اما قانونی اصلا هر چی قانون بود و فعلا تا بیامونیم هدف شد اصلا از قرد توافق کنیم مثلا فوقش یا مالی یا دوباره سی پی یا اصلا خودمون اصلا کامل یه ما چند ماه با سری برای یا خب ما دلان کار شما رو حتما انجام میدیم به رضایت پذیری اون کار رو انجام بود و خیلی تا زنده چی میگم چرا گوشتار میگم چرا با گوش میگم خیلی نمیگم گیریشه داره چه سلام اصلا خوبی مثلا ما سر کارگاه رو بریم فکر کنیم یه داور دارگاه شروع زوری سری بیار چه داور دیگه کارمندان رو دارگاه رو بس باش مادر کنم منتظر بیستره بیم آقا مصیبه بیستره بیم نه مثل کار چیزایی چه درست کنیم کنی ما با دیگه بگیم نمی‌کنی ها؟ تو چی هنی؟ دوباره با باشه بیا فعلا باشه خدا نومن؟ دوباره باشه نزدیک میاد نزدیک یا الو Baba, bakın, resimleri yap. Böyle bir
چی بیه؟ چی بتونیم نزدیک فرمدت کنیم؟ شده خیلی نزدیک کنم؟ چش کنم؟ نه آره تبدیل بود کجا بخوام میشیم زنگ زنگ بگی درستش کنیم حالا با خانم صحبت کردیم و انشالله با آقای سنگی هم صحبت کنم یا با همدیگه سر همدیگه هم انشاءالله جوری بدا درست رو با هم زندگی کنیم کوی ناره هر چه رو مثلا نیست انجام می‌بود در ما بین یه زنگ زیادی استفاده کردی که اون در بین بود با قانون آسراتی که خاطر کنیم یه مثل واسطه مثلا تو به عنوان چی هر کاری بیتر ما انجام در حال شما زندگی مشترک داریم یا بچه داریم میگو همینطوری یه بخیم همه چی رو هم بزنیم بخیم ما بعدش صحبت رو همش کردیم هر کارش این نظام رو بگو باید نیست من خاطر میمونم در صورتی آیام که نصف اول بذاره به نام متوجه کنم نصف اولی که بزنی به اسم اون تا باز زندگی کنم خود یک چه زندگی بعد اعتماد ندارم میگم اصلا به خاطر بچه ها زندگی یا نه که مجی کنیم به اعتمادی را درخواست خاص باید تو امروزان بود اصلا به اعتماد پیش بره باید زندگی کنیم الان ما با شما صحبت کردیم یا به هر حال قراره که مثلا همدیگه بریم قراره که به هر حال یه زندگی مشترک نداریم یا بخون مثلا باید بچه بود اینم در خب یه هم به خاطر بچه باید تا بیان نصف اول بزنه به نام تا من برجه بسا بزنه مثلا الان نصف اول بزنه به نام شما خودتون مشکلم یه چی بگید یه به خاطر چی رو کار کنن الان به خاطر پول خبر نصف اول هم بزنم آقا من دوست ندارم که مجی کنیم سکر ما اصلا سکر ما بحث کامل چشیم دلن در تشوری و بیسیم خب ما بحثیم ما یه چلان رای وکالت دست بریسه درسته؟ رای شکایت اصلا چه خوش نمه است خواسته الان برای وکالت سیستم با همه کارت انجام میده یه معتادیه خواسته که الان رضایت دیدی چه کار ما انجام بدیم ما بریم دنبال کار تمرین دنبال کار یا نه هدف بتونه الان زیاد چون جیم الان تقریبا یه 30 دقیقه دادگاه شروع کرد بخاطر همین بچه‌تون مثلا قسمتی از اموال شبتون میده بازیتون که ما نصف اول بزنه به نام نصفش که واقعا خیلی زیاده همچین چیزی نه با همچین انتظاری داشته ولی بخاطر همین بچه‌تون که اموالی مثلا یه چیزی اسمه باید بخاطر بچه کوتاهیان سیسی بخاطر بچه کوتاهیان چون که دیده که زاده جیب شده نه خبری دار یعنی الان با هم شرایط خانم بچه دیگه با هم شرایط اصلا به داوچی هم بنویسه قرارداد قانونی هر چی بنویسه امضا کنه که با تو زندگی کنه اصلا سر وقت مینا و این اصلا نرم این پلن ما مثل نشه اگر دیمینا تو من چیش کشون نکنه تو من که دیگه خوش نیایی جدا و چه هدفتون چه ما فقط باید نصف اموال بزنه به نام سریالون سر زندگی بچه من میخوایم اون زندگی سکو اینه سمالا چه بزنیم نامش باز زندگی میکنه خب اصلا چی میو ما یک بحثه شدیم الان هدف لیسنسی روزات کچیه روزات دیانی نه روزات باید شرایط نصف اموال بزنه به نام الان یه ساعت دادگاهه ما از هم با هم یه حرف هر دشکنی چیز نخواهد الان همه چی تو چه زنگ زدی در صورتی که نصف اموال یا بزنه چکار به انجام نام بدیم چون چه میدونستم اینو دارم بطن کن خوشوشی کن باید میتو رو یا اینشینو بازی که آن نصف اموال کن حرف چند تشوری هم حرفی به خاطر که آقا من نصف اموال بازی مثلا از این اول کار کنیم که نصف اموال بزنه به نام سکوتر الان در مردم اگه اینه که از قرنه یا سر وقت نه یا امکانه بردار بوده با نصف اموال بزنی به نامو من از فرده یکی نمیرم نه سرش ایگان همه چی تلان دوش استراری کردیم و الان سکوی منظره ما با هم دیگه صحبت کردیم یه جورای بازی رو بیان میدن ما پیش تو باز چی ها قبول میکنه حرفش بلنگینه اصلا مدتش مثل امواله باز زندگی کنه زندگی هم میکنه بازی اموال کاملی کنه باید در سه دوستن سیم صبح تا پسیم یا نظامت سکای یه دورو گوشکل ازد در من صبح شکایت رام کنن کارت انجام دامه برانده بلیدی کم شرو به ایجام نظامت کنم فعلا وقت بحث و درگیری و هیچی نیست ما اصلا خب من بحث چی نیستم خب اصلا دوست نام اصلا بحثی هم خشم میام خب میگم چه استراتژی کم کار ما انجام بود نمیم دادگاه اون روزات پذیری و لایج انجام میده انجام میدیم اون تا ما بریم دادگاه مطلقه وقت داریم درست حالا که بخوام یه روزایتی بودیم برگه امضا کنیم 100% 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 1
بعد در مورد این چند ساله که من خیلی باید اصلا وقتی اون عارفه هم سر نه اصلا امضا میکنه اگر اصلا دویده شده اصلا سرخت میاد اون میان رو باشه روسی بینه فعلا درخواست را آمده ما خیلی اصلا سیکشن نبودی اصلا کالا دا کالا تمام میره تو هر اصلا پیزا اصلا یه مقدار پیل داشته خون منتظری خیلی آقا خاله دیسش من کار انجام میدم چی کنم آقا بیایید به چه میخوایم اگه چی به چه بر نداشته باشید بچه نمار اصلا به آدمگویی چه یعنی اسمش آدمگویی اصلا من رام دادگان یه میت ثابتی بلا ما بیمریم و یه واقعا من مقصرم به قانون خوش ثابتی مقصر که 100% سن قانونی رسیم خوشون برد بچه هم اون پدرش بچه نیست خواستون قانون نداستیه خب پدرش نیست و هیچ نیست نه برها سرپرست شد یا پوچ شدن این سرپرستش پیدا خب به اوش نیستم وقت آقا وقتی که به سکر چه الان هم میخوایم اصلا باید بریم الان روی خود کشیدی دارم اون نقشه چشیده فکر کنم کل مدار چه میتونه آماده دارم خب می‌خواستم بیاید یه زیاد نو برید داد آنچه کل مدار چون آماده یه امضا میدی امضا بی نظر داد نه چشم داد این جریان صحبت از اون اول نیست نه اصلا اگر دست از دیگرداری در اصلا به طالب و یه امضا میدن قانون بشید چه درصد درست میره به زنجیر دنیا بشید و با میان درست کنید نوشیدن گفتم یا با هم درس بدید این است انوال بزنید ما گفتیم یه قسمتی از امثال بزنه برام تنسیه بچه تنسی زنده مشترک آن بچین من الان سکا یه از آتونه نیدمش نتیجی به اسمش دیدم اگر دوست داره امضا بزنه اگر دوست ندارن امضا با شما بزنه هم صحبت کردیم نه ما سکا ما با امضا بزنه شما گین با یک اصرار چیز یادگون با یک خوی نار هر کارش دیگه نیستن وارد هدف چند چیزی که مش نیازمندن نباد ما دیگه الان دارم او چیز من خواست رو پرنده نیست دارم تو لاکششمون میخوام به درست یک کار انجام میدم حالا پرنده الان دوش باز واقعا نامه دیگه قسم درش منجری تجمیع چسیمون و نامه داشتی شو چون الان این تجمیع خودسی داره رو تصمیم میدید من رو شد آدیل دار شو هرین وقتی محصول به چیلش راسته شده اولی که خود چه خوش میرسیم نقشه چی بیچه برای بار ارسی بینی اسی که سبی بسته یا ما به بعد چه نخواهی مدای تروسی نشون کنم بشم بعد چند تا فاطمه شما که با فاطمه ازدواج می‌کنه الان با هر چی میرن می‌آورن تو تا چه خیلی باش وقتی دیگه مرزانه مانه باور باش روزانه روی مدت زبط می‌چشیم می‌دن ریموین دیزیت می‌دن و درخواست دادم همیشه یه کار انجام می‌دید یه ریموین کار انجام می‌دم یه کار دیگه برنامه می‌کنم یه بان زندگی می‌کنم که الان گروه پای من زندگی زیاد شغلی ناش باید زندگی کنم یا سوال زمینام قابل کنم هیچی به اسم تمرین مجبوری شد حالا یه ازاش می‌ذارید یه لاول وقت دادم من اینو یه چرا نه اصلا امضاش می‌کنم مهندی صحبتیشون بالا بخور کلی با هم یه حرف صحبت نمی‌چرم از قبل با هم نصف انوال بزنم کوتاه او از قبل رسید بیا باشه رسید یعنی اصلا مرتبی احتمال نداره یه لحظه با هم دیگه صحبت کنیم ما قبل از اینکه بیامی رو با شما حرف زدیم اصلا کل مدارک علیه شما یعنی چیزی نیست که تو برای داخل دادگاه به نفع شما یا رئیس صادره و همچین چیزی اصلا وجود نداره بعدا این دوهر به سن قانونی رسیه ایتاره مثلا سرپرستی داداشش بر عهده بگیره او هم پدر خواندهشه پدر واقعیش نیست که بگی مثلا قیمش بود بتره مثلا همچین کاری کنه یا دادگاه به نفعش رئیس صادر کنه همچین چیزی اصلا وجود نداره الان به تله الان آدم رو باید جدی به تله بی اجازه رو داشته بوده به حال هم سرپرستشون به عهده گیروبی این طوری که مثلا یا گوشت آدم رو باید چه به تله بی اجازه رو داشته برده من به چه گرفتم به چه من خیلی کار بده یا میان به تله مثلا چیزی رای بده عزیزم اولا اینکه مدارک همشون بر علیه شما یعنی مدارک چی همه چی موجوده که این دوات سن قانونیش رسیه 18 سالشه به خوش رضایت داد که تا این آقا بوده بیتره سرپرستی داداشش هم بر عهده بگیره یکی جدا بعد هم از طرف این وکیلی که شما انتخاب کردین اصلا شناختی از این وکیل داشتین که انتخابش کردین؟ آره وکیل خوبیه دوناش کار من قشنگ انجام میده بر چه اساس؟
کن چه تعریفی شفتون در موردش. خب مثلا حالا میخوام مثلا یه چی بگم که بهتون بر بخوره یا چی حالا داخل کار وکالتون جز همکارل من ایشناسم شدونو که کارش چی جوریه مثلا این یه دوره اصلا مجوز چم راش وکالت دینه بر عهده گیره یه خرابیه دینه بر با دیوره مثلا خیلی بد یعنی وکیلی نیست که بگم کار بلد بویه یا کارت خیلی خوب بخواد پیش بوره نه فقط دونه مثلا به یکی تلکه کنه وش پید بسونه همین تن وکیل طالبی الان خیلی باید طالبی نه با ما با شما نه صحبت کنم میشناسونده شما همه تو دست نیه کاسه نه خوبه با تو صحبت کنم گفتم حالا یه نه قسمتی صحبت کردیم یه قسمتی از اموال میخوانی خواهم از قصه به طالب بسونی خواهم حق اصلی خواهم بسون سیو زنده زحمت چشیرم به چه دارم و آقا باید مجبور چی نصف اموال حالا چه خوش نیابران اوسی به زورم میتره به نیتون حق بسون نه آقا طالب یه آدمی که واقعا مثلا آقا سی زندهش که واقعا تلاش کرد مثلا خیلی هم دوست داره که این زندهی بمونه میخوای که به هم بخوره این زندهی بمونه اگر دوست داشتی نصف اموال زن به نام ما این دوره هم بیلی چیره نصف اموال یا الان تیشته این دوره چه الان به هر دری زنی چه این دوره بیاره واپس حالا خبری دارم جدایی بحثش جدایی ما با یه اون زنده چون می نشناسم تا الان این دو روز کالش به عهده گرفتی حالا بیاین یه روایت بگیم یه قسمتی از اموال میداشون صحبت کنیم مطمئنم کنیم یه قسمتی از اموال همه جدایی که بخوام یه ساختمونی یه زمینی یه مثلا با چیزان سیه ساختمونی من حق اصلی کنه یه اصلا وظیفه‌شه چی نصف اموال بزنه به نام ما یا اگر زنده مونه بخواه بتمونه بخواه یا قشنگ نصف اموال زنه به نام ما یکی دو سر زنده مونه بخاطر بتمون بخاطر زنده مونه ولی وقتی الان جای دلگیر کرده که از رفتی تیمینا یه ذره اعتمادش نه توقع داریم بیام بدون هیچ سر زنده میشن و یه امر با مینا و فاطمه و هر دادش حاکمش کنه و نه همچین حرفی هم نزد به شما که وکالتی با آقا طالبی برو که اصلا سر وقت این خانم رو ای بچه نره یعنی بیایی یه زنده مشترکتون ادامه بده یه الان شاطه تو بیا کل بده چه حامل سر وقت شونی و هم هر چی بخواین اون در اختیارش ولی نه بعد چون برن سر زنده ای من گولی زنی بر سر زنده ای دوباره همون آشمون کاسته وقتی همین هاشم چه باشه یه هم به بهتره همین واسطه و ما بینی و مینا و اگه دست از زنده ای ما داره حالا من گولی زنی بر سر زنده ای اوست پای هاشم واسطه ایش هی پیل برشو هی مینا نزاوت کنه اصلا یه ذره احتمالش چیه رو نمیم حالا آقا هاشم چجوری یا هر چی بیاد فقط این خان بین شما خراب نبود واقعا به چه بنا داره هزار تا آسیب ببینه الان میگه واقعا الکی بخوام جدا بودیم همچین چیزی نیست یا اون بای زندهش هم چه حاضر نیست به خاطر زندهش به خاطر بتاش نیست اموال بزنه به نام ما مستوى اعتماد داشته چه صبح دوباره بلون نکنه برای بای مینا وقتی به الان قبلش هم خاص گوریاش نه چی بی هم یه چی الان چه درفت خاص گوریاش یه توقع داری خودم اینو به جای خود اعتمادش کنی که برگردی سر زنده درک میفهمی تعهد بشی یه وکالتی بشی همچین مثلا سمتش نبره دو وقتی درش اعتماد نام یعنی 100 تا هم تعهد نامه بیاد که اصلا یکی شد بدون یعنی در آخر هر یا با نصف اموال بزنه به نام یا ما الکی بدون هیچ زنده من الان بیاد زبون یا من را زنده خدمت خراب کنم بدون هیچ برن وای تالو زندگی کنم تا طالب من رو برای با مینا خوش گذرونی کنه اصلا 3 سال مینا قبول واقعا هدفم کمک کردن به خودتون علاوه بایی هم به بهترین کمک چی کردی همه بکنی یعنی چی یا نصف اموال بزنه به نام یا اصلا باید همون از قبل سرش یا اذیتش کنی به طلح رسید همچین چیزی که شدنی نیست درصد ما علاوه بر دادگاه هم برای علیه شما اصلا برای علیه من نیست یعنی مشکلی نوری یه وکیل خوبی گرفتم وکیلم خیلی هم خوبه باش به طلش سونی بره نصف اموال حالا چه لازم خوشحالیش نیست گفتم میخوام با زبون خوش وقت بگم که باید بره نصف اموال من نه یه بخشی مثلا میخوام سرقت سری بسم مجبورش نصف اموال بزنم باش اون تلاشن نکردم لای اتفاقی افتاد من نگاه چه بودی؟ والا هر چی باشی سویدی مثلا ویدیو رو اونجا میدیم هدفش نه اموال اصلا دستش زندگی چی نیست یعنی اگر واقعا بخواد زندگی کنه خب اون قبلیزیون به اسمش هدفش الان چیزی هستن من خودگوشی اگه با نیاز نیبیوریش چیز یا اصراری چه دیگه آقا نبیار دل نرم دادگاه چی اون خود بگو حالا چی میمونه؟
چی کار اما روند قانونی شکل پیش بریم حالا باید دادگاه ما باش بکنیم ما خود یه بنده نمیتونم تشکیل چدیم خب یه دادگاه ما اگر این بودیم چیش من آورم شدم به دادگاه چون کار ماشین شده داخل کار شهر انجام ده نوبتین داشته مدر مایان داخل و من یک قانون رسیم تماشی با ماشین خوش من نمونه یا باید نه ماشیش داخل شهر شما نیم ساعت یه درخواست دلاب نه انجام ده بکن بیه روزی با باید نخواست بیام بیه خاطر ایس نگم چون واقعا خیلی زیاد اینجوری در یعنی در سری درست سیمون رو از همه جا در سر فقط در سر سازی بسیم حالا راست به کار ما میدیم اون کارش انجام میدیم حالا نه که کاری که دون رو روزات بزیریم کارش انجام اون داخل دادگاه باش فعلا راست خدا نکنه. موفق باشید خدا باشه برای در مورد فکری اگر خود شدی اینا مردم رو باید آشمیدش کاشم خدا خود روی کلان اکثر از اون موقع جدا دارم توجه بین برای سال چه بخواه چی طوری نیه چی دارم چی داشت استارش کنه چی داشت صحبت چون با نیاز نیسته کار نکن این خوابیه نیاز نیست قد استار چقدر نه هلو بیری و چی و چی نه فکر کنم قبل اجدا بی چقدر یه چیزی رو به اسم تو حاضر رو بیری چون من از اون بودم که پیچ میان را خونه مردم خود اینام تشکیل و سیدی کاشا شهر دام نیمدام نیم ساعته داره سایده ما بیم نه چه اصراری که چه اصرار چه خوش داره التماسی کنه خواه ما بیم زمون بالا ما کار بری انجام ندهیم خواه یک کمه چی انجام دهیم مدارچ هم خیلی در مورد اسقر دارم هم خوش دارم یه مدارچ دست کبرا و اسقر بین 1000 تا در سلمان درست شدیم در سطح بازون داره درست کنسیم این پیش داسی از بشون سجگه چه ناله نزن تا ما مینای ریم خواه به دادگاه نیفتیم بیدم نم دادگاه نیه او ویدیو بیرونی اصلا نیه او هم دادگاه ما یه سی میده تو اینه چه در رزان بابو زن بابو رو فکرم زبا با مینا بو لاده رو من خلوت زاید چین رو رسیم دادگان بالا بیده چه کسی
yine Johnny Chelsea. Torun یه جای شو چنار Olsa داره. tek maç hoşalıyorum galiba. اینا با تو ایداری با برای زنل برود زنل بیا چیرن. باش من اون طرف برم. وسیم داخل یا بازم دیگه نبید. Olsa tek من با برای داخلی کوسه تمام کرده رو. هم دور بزارو. دور بزار به داخل کوسه تمام کرده. Чи дрін дрін? بینا بیا روزا بیا. Ще да tu, ще да. رفی من بیا گوشینه تا جلونه بیارم. هم دادگاهی تا برن دادگاه همه چی کنه. شیدا پت باشونی روی؟ تا ماشین داری جلوی زاپار چیرنه. نه زاپار چی؟ کوچه اون هم روی دادگاه باشه به نظر رد چی مون و چی که محکوم شی کنن کبرا چی گویی چی مدره چی نه آره الان یه هنگی ساعت 30 دقیقه هست داخله خیلی تا حالا رفتنه نه محکومه مدره چی نه آره مینا این بارزات خومه یه جو میگه سربستی قبولی کنم چی نه آره شده کوش محکوم شده کبرا محکوم باید الو Dobra, ها؟ dobra. سیته کبرا نمعلومه چه چرده تا برم جلوتر و سی تا برم بیان برامو زیر تاونی تا بیرو بوسی یا برم او تا اوسی او تا جا بیا. چندی بیرو بوسی تا بیان چه بدنه شاتسی بسونسی ها؟ بستنی بسونسی؟ ها؟ بستنی بسونسی؟ بستنی خیلی چه داره؟ بستنی وسیله سنسی ده وسیله کلاسیک انگار اومن چه چردنه شیشه بیان بازی بینو بیاین آبین چه این تومی؟ ما ریموت قاضی یه کار ما انجام دادن خواهدو با زوری حق داوی ما هم کبرا خبر قاضی بس شو دریوری و قاضی هم بسه سرا اما تو چه قاضی صحبت چی که با راه نفتونه خیلی هم خوشحاله بی که با این کار چی دینی تو طبق مدارچه چه بردیم و اینو هم بتین از اون خوشون هم گنو باز اصلا خب باز پرونده هم داشت مثلا پرونده مادری رو نزایی بود خود کشی خاصی همین نو ببین نه آه. کار نشد آسی همین نمو بیا کاله داوی چنی یک پیلی بسونه و یتی هم دو دسته با قاضی چه بعد شو بی قاضی هم بسه سرا قاضی صحبت که ما مدارج یعنی اصلا تجدید رسیده ما چیز غیر قانونی انجام نه الان رن ساده چی آگه باز بیان چند بیاد زیر سیده باید بیان اما مشکلی نارد کار زمانت خونه ما محکوم نیستیم پس کبرا تو رو؟ را بحث را سوال ما شو اینا دوم است زلوتر اون سرا خب درست چه اینه بهتره ما هم
به چیره اصراری چه کن بیم قانونی چه میدونستم آقای ما کارینی انجام نمیدیم ما بند خانه کامل میدارن شد بینیم خوشن زده قاضی مکسینگو مینم فقط تازیت موچه و بودم رین بار گوسنده لیومه ویتیدان هسته رو افترم افتری مونو تو مکسین توضیح داستی شد اون سیستم شما مکسین هم داشتن اصلا هسته ایت کاری رفتون سازیم مشکلی نه خیلی کردم بیا ماشین درستی اومد ماشین درست نیبو این هم زنگ دمزه یه بونگا همی داخل بونگا ماشین همونه یه ماشین بنده خواهی خیلی داریش گم بودم ببینیمش یه خوبه بردارمش 13 پاند یه سالم تازه آرومو بگیر رو قد درگیرش میدونم باز درد سر نسازه سیمون همیشه ما نگست من درد سر این تازه زفت یه نفس تازه من برندم بانگا؟ خبره بانگا کمون که مال یه مشتری خواب فروشش سمند دام خوش بون درستش کنه بون درستش یارشون بودیه چه باره باش انجام بدیم و ماشینش میمشی چی رو کلیتیه اصلا داره باشه اینه؟ ربکا کسیش امنیتش بالا و اینا شمسی خورده میشم زمین ها نه یه خوبه یه عالی هم ارتفاعش خوبه ماشین خوبه سالمه اگه بگی بعد نظر بسه هم شاسش بالا هم باشی بروز اخلاقش همه چیش خوبه دیگه ماشین دام درست شده ماشین یه ساله اگه خیش ما هم یه تاییدی کنی آره بینی چیزیشه که دورش بزنی ببینیش ماشین صفر نیاز به گوین ناره 16,000 کار دیگه بله 16,000 کاره سند مدارک همه آماده مشکل نداره قول ما شما کارا میشه انتقال ما مهندسی قسمت امضای محبت کن شما سیگه ها امضا بکن مهندسی هم مدارک ماشینه بله برگی سبزشه کارت ماشین کارت سوختشه یه هم نامه کارشناسیشه ماشین همه چیز کردن مشکلی داره مامانه انتقاله فقط بعدش انتقال بدین سیش قبل نشه یه در خفونه هست سنش هم بذاره بلام کشه یعنی یه کپی از کلامشه یه مدارک یه کپی از کلامه
مهندس این کاری نداره بریم بانک مبلغ انتقال بنویسیشو از اون به وصول داشته زمان کل باشه بوده باش سمندم بیار تا بفروشیم سیر در میکنی چی ها؟ آجا زنگ باش. فرستان شیرو چه دارم؟ تا بریم در بانکی بیم مبلغ انتقال بنویسیش به کلوش روشن بکن مهندس مسیر دور بزنیم بعد بریم داخل بانک مبلغ انتقال بنویسیش بله بعد بریم دفتر خونه انشالله دیگه شما بریم سر کارت و ما هم بریم سمند بریم بفروشیم بیشتر میکانیکی فروشش رو ماشین خوب خرید فروش معنی که الان بازارم بد نیست خوبه خدا رو شکر بازار زیر راکده به خاطر شرایط جنگی زیر بازار راکده انشالله درستی بود ما فعلا انشالله برای یام فعلا سرمون شلوغه در خدمت ما هستم که ما اعتماد کردی مغازه نوی در اختیار ما یک کار 20 دادم الان بخاطر ماشین فقط برداشت ما که این بلیسش لاغر رو بنده خواهم امضا بزنه شما نظر لطف دیگر اعتماد ما کنی کار 20 ما در خدمت قسمت بادن در بانک یعنی خوبه در من بازی عالی در من بازی داره بعد موازم خودی میزنی دل باز
بعدی شیر به شرط خواهی بیان شروع سبات و هم خروزی جانوی درمان مهندس این مبلغ هم واریز رو به حسابش دیگه زمینش پیش تصویر داشته کامله. بود. حالا ما کار سنت انجام میدم آینه انجام نیاز نیست شما هم بره به کارت برس. آیه شبه نشان دیت تاویلش بده و ما ده نیاز دیگه نیست. آن رو به خاطر کبرا و اسقر محکوم چون جریان دادگاهی بله. داشتیم دیگه خوشحال بودم دام ماده ایوان جمع فعلا ماشین داشتم او چی شاسیش کوتاهی او نه یه هم امنیتش GMC. بهتره او کوتاه یه امنیتش بهتره بلندتر ماشین هم جاداره. باز 400 هم دارم سوای سیما چه برم سکرارم درست. بیام این فیش مهندس ما نیازش نداریم انتقال کامل بی یا ما شما ما بقیه کارا محضر و چیزاش انجام میدم میرم دفتر اسناد چیزاش انجام میدم سندش هم انتقال دادم سی تو کاری داشتی چی زنگ زد نه دیگه ما باید برم باش مبارکه دارم سالا همیشه ما امتحان کردیم بالاخره یه چیز داریم ما همین نمانه سیده چه داریم ما در خدمت مهندس مبارکه دوه این کارش انجام میدیم دیگه زنگ زنم خدمت باشه شما هم برم کار تو برس ما در خدمت مهندس یه هاشم میرنه آن رو ما به خاطر چی کبران محکوم شدیم گیم یه اصام و راحته و واقعا خیلی خوشحاله بیام یه خاطر ما مینان باز سوار کنیم و شهیدا بیا بالا شهیدا خوبه شهیدا دینه کبران محکوم شدیم اون بود از طرف کبرا محکوم بیانیم ما گیم ما روی ماشین برداشتیم برسیم خیلی چی امره میده؟ دوره روستا تا همه خوره کار دارم کار انجام کار انجام بده بیا باشه ما برسیم روستا کار نمیدی؟ با موفق و سلامت خدا حافظ لعنش کنه